بیایید با هم یه رول شکلاتی خوشمزه درست کنیم. برای درست کردن این خمیر ما نیاز داریم به نمک، شیر خشک، شکر، نشاسته ذرت و مخمر، روغن، کره، پودر کاکائو و ترکیبی از شیر، آب و تخم مرغ. مواد خشکمون رو مخلوط میکنیم. مایعات دسترمون 50% آب، 50% شیر و یه دونه تخم مرغ. تخم مرغتون اگه بزرگ باشه از درصد شیر و آب کم کنید. برای این خمیر برای من 20 گرم آب اضافه تر بود. شما نسبت به آردتون میزان آب رو تنظیم کنید. این خمیر رو باید بین خشک و تر به این شکل روغن رو اضافه کنیم چون این خمیر سفت میخوایم. وقتی خمیر به این شکل در اومد و روغن رو به خورد خمیر دادین، زمان اضافه کردن کرمونه. خمیر رو که چانه کردیم، خمیر رو به دو قسمت تقسیم میکنیم. یه قسمتش رو میذاریم داخل ظرفی که از قبل چرب کردیم تا حجم بگیره. قسمت دیگرش رو باز میکنیم. ما اینجا پودر کاکائو داریم. با یه قاشق یا 2 قاشق شیر معمولی یا شیر کاکائو ترکیبش کنیم. یه بافت خمیری میخوایم. وقتی به این بافت خمیری رسید، به خمیرمون اضافه میکنیم. بعد از مخلوط کردن خمیر کاکائو با خمیر سفیدمون به این شکل چانه میکنیم و داخل کاسه‌ای که از قبل چرب کردیم قرار میدیم تا حجم بگیره. بعد از اینکه خمیرمون حجم گرفت، خمیر رنگ روشنمون رو کاملا صاف میکنیم. ما به یه شکل مستطیلی نیاز داریم. با بردن یه با دست فرق نمیکنه. خمیر شکلاتمون هم همینطور. بعد به شکل مربع باز کنیم هم اندازه خمیر قبلی. خمیر سفیده که باز کردیم
خمیر کاکائویی که باز کرده بودیم رو روش قرار میدیم و هم اندازه هم میکنیم. بعد از اینکه کاملا باز کردیم و هم اندازه هم شد، مقداری از شکلاتمون رو توی 1/3 ابتدایی میریزیم. مقدار شکلات روش میپاشیم، هرچند شکلات نسوز باشه. مقدارش به عهده خودت، دل بخواهی. بعد خمیر رو لوله میکنیم تا جایی که کاکائو داره کاملا لوله کنید. برشای تقریبا هم اندازه به خمیرمون میدیم. این خمیر رو از نصفه ابتدا به این ور پیچ میدیم و یه فشار بدیم که خمیر فرار نکنه. نصفه دومو به سمت مخالف پیچ میدیم. فرار کردن خمیر یعنی این بلند میشه. بعد خمیر رو ادامه رول ها رو انجام میدیم و از این انتها میدوزیمشون. داخل قالب با کره چرب میکنیم و آرد پاشی میکنیم که نونمون نچسبه. بعد از اینکه خمیر رو داخل قالب گذاشتیم کاملا گردش میکنیم. 2 تا سر خمیر رو به هم وصل میکنیم که کاکائو خارج نشه و میره برای استراحت. بعد از اینکه خمیر کاملا حجم گرفت از رومال شیر و تخم مرغ میزنیم